بسم الله الرحمن الرحیم. از دپارتمان آموزشی شرکت مهندسی دادبانتیست در خدمت شما عزیزان هستم با آموزش نصب فعالسازی نرم افزار فوتوشاپ CC 2018. همونطور که میدونیم بعضی از کاربرا نصب فعالسازی نرم افزار مشکل دارن. ما قبل از آموزش خود نرم افزار تصمیم گرفتیم که آموزش نصب فعالسازی نرم افزار رو تهیه کنیم تا همه شما عزیزان به راحتی نرم افزار رو نصب و فعالسازی کنید و استفاده لازم رو ببرید. یه توضیح بدم درباره دانلود کردن نرم افزارها که سعی کنید این کار رو انجام ندید، چون بیشتر سایت ها یک یا دو فایل رو ناقص میذارن. شما نرم افزار رو دانلود و نصب میکنید، آخرش ران نمیشه. توی ایران زندگی میکنیم دیگه، نرم افزار رو که رک شدن اونقدر قیمت ندارن که بگیم موقع نرم افزار گرون و اینا. 10 تا 15 هزار تومان همین یه دونه فوتوشاپ CC 2018 میتونید بخرید. یه ورژن قبل ترش هم تازه روش هست. بخرید راحت، هم راهنمای نصب داره، همه چیزش کامله، پشتیبانی داره، هم یه آرشیو براتون میشه بسته به نیاز به آپدیت بودن خودتون. این CD رو سالی فکر میکنم سالی یادم 2 سال یه باری 10,000 تا 15,000 تومان پول نرم افزار زیاد فکر نمی کنم هزینه هنگفتی باشه. خب بپردازیم به نحوه نصب نرم افزار. بعد از اینکه CD رو میخریم، اون ورژنی که دوست داریم رو ما اکسترکت میکنیم از داخل CD، میاد توی درایو C. مثلا چون CD من گردو بوده، گردو تمپ و اینجا قرار میگیره. بسته به نوع سیستم عملتون 32 بیتی x86 و اگه 64 بیت بود x64 بیت رو باز میکنید و ستاپ رو ران از ادمنستریتور میکنید. منتظر میشیم تا یه نکته ای هم که هستش، این که حتما اتصال اینترنتتون قطع باشه. منتظر میشیم تا اینستال انجام بشه. خب نرم افزار نصب شد، روی اوکی کلیک میکنیم، نرم افزار رو باز نمی کنیم. open file location میبینید که نصب شده. ما میریم توی کامپیوتر درایو C، مسیر نصب نرم افزار پروگرام فایل ادوبی فوتوشاپ CC 2018 باز میکنیم. میبینید که نصب شده. فایل پچ اپلیکیشن رو کپی میکنیم، مسیر پیست میکنیم و با استفاده از ران از ادمنستریتور اجراش میکنیم. آخرین ورژنی که وجود داره برای CC 2017 وجود داره. پس ما روی ادوبی فوتوشاپ CC 2000 آف کنم. من ادوبی فوتوشاپ CC 2018 نداره، روی 17 اوکی میکنیم و گزینه اینستال رو اجرا میکنیم. از توی این فایل
amtlib.dll رو اوپن میکنیم و نصب میشه. فایل پچ رو میبندیم و این یکی فایل پچ رو کپی و پیست میکنیم. نرم افزار ما کامل نصب شد. حالا نرم افزار رو اجرا میکنیم تا با هم دیگه ببینیم. میبینید که نرم افزار کامل بدون هیچ مشکلی نصب شد. فایل اوپن میکنیم یا یه فایلی میسازیم. حالا همین به عنوان مثال تا من به شما نشون بدم که نرم افزار کامل ران شده. خب امیدوارم که از این آموزش بهره کافی رو برده باشید. همونطور که میدونید برای پاسخگویی به سوالات و رفع اشکالات میتونید از طریق کانال تلگرام و پیج اینستاگرام یا سایت با ما در ارتباط باشید.